امروزها در اطراف حزب و حرکت هایی که به نام اسلام هستند، چه در تاجیکستان چه در خارج کشور، آدم ها سوال میکنن که آیا همین ها از اسلام هستند یا نه. واقعا آدم افسوس میخوره که مردم ما تا درجه نمیفهمند که همه حزب ها، همه حرکت هایی که به نام اسلام هستند برای نسل انسان از بین بردن هستند، یا هیچ وقت به منفعت بشر، به منفعت انسان، به منفعت اسلام نبودن و نیستند. وقتی که ما 5 سال در افغانستان بودیم به چشم خود دیدیم. امروز هم همین چیزها معلوم هستند به مردم که خیلی همه کشورهایی که جنگ هستند، چه عراق است، چه سوریه است، چه یمن است، چه دیگر جاها، چه افغانستان، همش از طرف همین حزب‌ها و حرکت‌ها و همین سازمان‌هایی که به نام اسلام اینها ساز کردن و در چشم مردم اسلام نشان میتن و جوانهای مسلمان فریفته همیشه ما به اسلام خدمت میکنیم گفته رفته خودشون در همونجا معیب مسلوق و نیست نابود کرده ایستادن. در حقیقت این حزب‌ها و حرکت‌هایی که به نام اسلام هستند، اینها را سپانسرشون، اینها را اکمال کنندشون دشمنان مسلمان ها هستند که مسلمان به مسلمان در همه کشورهای مسلمان نشین جنگ انداخته ایستادن و از دو طرف مسلمان ها نیست نابود شده ایستند. و خودتون مردم کشور تاجیکستان یک بار ذهن مانین، یک بار نگاه کنین که در افغانستان چه حالت رفته ایستاده است و مخصوصا حزب نهضت اسلامی که این بسیار حزب دهشت آور است. دیگر حزب ها و حرکت هایی که در دنیا امروز به نام اسلام یعنی چه میکنن، عمل میکنن، یک خطر داشته باشند، حزب نهضت اسلامی 2 خطر داره. اگر آنها 10 خطر داشته باشند نسبت بشر و انسانیت، ای 20 خطر. اگر آنها 50 خطر، ای 100 خطر. یعنی خطر این زیادتر است. اگر سوال شود که برای چی؟ برای که آنها همش خودشون دعوای مثلا اهل سنت و جماعت میکنن، حزبایی که در اطراف عالم و در اطراف جهان اسلام هستند. اما حزب نهضت اسلامی دست نشان دادی، یعنی اکمال کنندش دست نشان داد خواجه های خارجیشان شیعه های 12 امامه مثلا جعفری هستند. خصوصا نهضت اسلامی امام اعظم رحمت الله علیه و حضرت ابوبکر، کسانی که اسلام و ایدست آنها انتشار یافت، آنها را دشنام میتن، میگن یا مسلمان نیستن. این نهضت اسلامی همین خیلی دهشت و وحشت آورد و همین خیلی نرکمن کرد مردم و نرکبرانشان کرد، نرک بیزنسشان کرد، فاحشهشان کرد. مثلا در افغانستان زنهای تاجیک بسیار شرمنده و بی آبرو شدند ایدست این نهضت. خب مردم حقیر، شرمنده، بسیار پست، مهاجر، یعنی شما بیوطن. مخصوصا نهضت اسلامی همین خیلی دهشت همین خیلی بگیم که بدنامگی را به تاجیکستان آورد. بعضی چیزها را ما مثال میاریم و محمد اقبال که پدرش قلندر صدرالدین بود، خودش محمد اقبال صدرالدین، یعنی ببینین که ایدست نهضت چندین بلاها به سری مردم آمد. یعنی همو پدرش بسیار حاریص بود، بسیار همین چیز دوستار و مال دوستار و دیگه بود. حتی در افغانستان در همون صلیب سرخ از طرف نهضت اسلامی مسئول همون چیز خیریه بود. وقتی که از همون صلیب سرخ چیزی می آمد، این خیریه می آمد، این می گرفت میرفت تقسیم میکرد به تمام مهاجرین و مجاهدین و دیگه تقسیم میکرد. در همون حالت فرزندش میگیره در دست یک ملا شریف، گفتگی آدم میته تعلیمش میته. بعضی ها میگن ملا شریف هم مبلغ و پول و دیگه گرفت و
همورا پنهان ای پدرش با قماندان غلام فروخت. این لواطگریش بسی نمیکنه، باز همون مال و اموال همو صلیب سرخ گرفته به منفعت خودش، به منفعت خیش تبارش استفاده میکرد. اما قلندری صدر دید. برای همه قماندان های تاجیکستان که بسیار ناموسشون بلند رفت و به ناموس بودن، آمدن گفتن که بابای داملا همه کسا حرکت کردن در کار رفته، تیر و کمان کشیده، همه فرزند ملا خلنده را ای دستی همه قماندان غلام بگیریم که تاجیکا شرمنده شدن. بعد ما مصلحت دادیم که هیچ چیز ما کردن نمیتونیم قادر. خیلی خلاصه که پول مولا همو ای مؤسسه خیریه صلیب سرخ انا جمع کردگی بوده. پدرش چخیل میکنه با او میته، ایو میگیره بچهشه دیگه در بین مهاجرین زندگی کردن نمیتونه. بعد آیسته آیسته با مصلحت نوری و با دیگر راهبرای نهضت میگن که خیلی با ما یگان مبلغ دیگر شما را میتیم، رفته در یگان شهر دیگر و مؤسسه خیریه شدن در کار، شما در اونجا همچون مسئول تجربه دارین کار کنین. بعد به هرات میروند، در اونجا هم میروند با همین کار لواطگری را انجام میده، همین کار را با مشغول میشوه. اونجا با پاکستان میروه، ای پاکستان دا کسانی که قطعش خوانده بودن حاضرم هستن، در مثلا میبینمشون گپ میزنن که همین خیل بود، همین کارها را انجام میداد، همین کارها را مشغول بود. حتی یک اصل فروش هم گپ میزنن بچه‌هایی که امروز ای پاکستان، بعضیاش که امروز در قید حیات هستن، در روسیه نیستن، در همینجا هستن، گپ میزنن که ما همون اصل فروش قطعی هم ایران میدیدیم که همین کارا میکرد. بعد میروه با هرات بعد میروه طرف امارات متحده در دبی. اونجا چندین انسان ها را به نام اسلام، به زبان های شیرین، به گپ های خوب جلب میکنه طرف خودش. ما و شما مسلمانیم، باید که همه کسا یک جا بشینیم، یک تجارت کنیم، یک و زندگیمون رو بیایم بیچاره ها و مظلوم را یاردم کنیم در تاجیکستان. العیاذ بالله. من ملام، من دانشمند اسلامیم، من افتخار میکنم از ملا بودنم. با فریب نیرنگ در مثلا مبلغی 430,000 دلار ای آدم های گوناگون، ای خالوف، ای قیوموف، ای ما میگیره. ما تجارت میکنیم، خدمونا بر پایین میکنیم و از همین مبلغ به همو بیچاره و کمبغلای تاجیکستان یاردم میکنیم. گفته او بیچاره و بیزنسمنا در همو بگیم که دبی باورش میکنن، این مبلغ هم میگیره و از اونجا نابود میشوه. ولی او بیچاره سرگردان، خالوف، قیوموف با دیگر آدمایی هستن، کبوتوف، همیا امروز میگن که ما پولمون یک جا بگیریم. میاین حکومت، میران پیش خیش تبارش، میران ایجا اوجا، ایرا دیگه یک جا میابی. اگر مسلمان باشی تو محمد اقبال، همون لواطگری که کردی و شرمنده کردی تو، نه اینکه خیش تبار اخته و پدر و مادر و اولاد تا، همه تاجیکا را بدنام کردید. وقتی ما میشنویم همون 18 نفر که از لواطگری تو گپ میزنن با بعضیاش افغان هستن، هم میگیم خاکشیم در زمین بریم که یک افغان نام تاجیک با لواطگری و با کارهای پستی میگیره. این بدنامگی تو تاقه و پدر و مادرت خیش تبارت نیست و بدنامگی تمامی تاجیک است که تاجیک هم در این کار دست نداشت و به این کار تماما میل نداشت. با پیدا شد گفته ای هر جا گپ میزنن که تاجیکا هم بدستن که ما را افغانا را شما میگفتین، تاجیکا را نمیگفتین، اینا بدست کو. برای همه یعنی بسید نمیکنه این کارهای پس که با همون حیله و نیرنگ خطی چند مسلمان دیگر و تاقه و کبوتوف و خالوف و قیوموف نیست. او میگن بسیار ای بایتری آدم ها که مثلا پلاشون گرفته که ما تجارت میکنیم، بیزنس میکنیم و بیچاره و کمبغل و بی‌صاحب تاجیکستان یاردم میکنیم. حالا اون که ما ایدهن خواهرت شنویدم، ایدهن خواهرت شنویدم، ایدهن خالت شنویدم که با ما را هیچی نکده، ایران رود بیزاریم،
بیا همین وطن ده همین فسق و فساد نکه صد نابود گفته با خش تبار خودش نمیکنه و پول و مال میگیره و تجارت میکنه و بیزنس میکنه با بیچاره و کمبغل ای کجا خواندن ما تمام کردم خیلی مکتب میانه هم بود که تمام کردم مثال امروز باید دستم یگان هنرم بیاید همون زندگی ما پیش میبرم مثال رنگی تو نمیخیزم یک کسون به طالبم یا که یک کسون بگیرم خودم و تمامی پیش یک کس کنم ای دست خودم یک چی میبافم یک چی میدوزم زندگی ما پیش میبرم رنگی تو نمیکنم نه که ای دست نمی گپایتی یک جا میرم ای خواهری همو گفته ای ما میگریزن که همو قبا همو ناموس میای حتی بزرگان میگن که پابند امر حق نی از وفا ملاف با خدایت چی کردی که با خلق او کنی ای به انصاف تو خدا را فریب کردی سی بنده را فریب تو پابند امر حق نی از وفا ملاف تو خودت که وقت لوات باز هستی و هم خیلی شرمنده هستی انا نه که بودم را فهم میکنی و با فریبشان میکنی که ما چی میکنم یعنی تجارت میکنم بیزنس میکنیم و بعد ما همون چیارا یعنی آدم را یاردم میکنیم پابند امر حق نی از وفا ملاف با خالقت چی کرده ای با خلق او کنی با خالقت یعنی پروردگار تفریب کرده است با خلق او را تو میکنی همی بزرگا همی گپا میزنن در یادت میزنه همی کار کردار و فریب همی محمد اقبال موی تند میخیزه باور کنی ما برای همه میگم به شهروندا و به مردم جمهوری تاجیکستان که هیچ وقت رو به حزبا و حرکت هایی که به نام اسلام امروز در روی زمین عمل میکنن خصوصا در تاجیکستان به یا باور نکنین تکیه نکنین همون آیتی را که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا خدا میگه چنگ بر اسمان قرآن بزنین چند سال پیش ما را در همون گفتگوی تمدن ها همی سوال داده بدن ژورنالیست ها حالی دیاتشون که میشه با وقتی که همون سال 92 تکرار شوه و با همه مردم تاجیکستان در خاک بسر شوند ما گفتم که نه ایشالله که مردم تاجیکستان زیرکی سیاسی را و عقل فراستشون خیلی بالا رفت است دست نمیتن اما اگر مثل افغانستان و مثل دیگر ممالک اسلام که امروز در زیر فتنه خواجه های خارجیشون گرفتار شدگیان با مثلا گروه شوند و شاخه شوند و یک مثال گیریم که ایران بگم ما خوجاینم او ولایت بگم ما خوجاینم او کماندیر بگم ما خوجاینم او مثلا داملا بگم او اشام بگم ما خیلی کنیم اگر ما ایسال 90 هم بعد میشیم مردم افغانستان شکرانه نکردن با تنجی 40 سال شد که به خاک خون کشیده شد از طرف دشمنای اسلام از طرف بیگانگان تحمیلی شد دیگه و دیگه شد ما را هم همین کسل در گردن من همین مرض در گردن من زدن سال 92 خدای تعالی ترحم کرد به ملت تاجیک به امت تاجیکی پروردگار یک راهبر غمخوار و با استعداد و با جرأت و دلیر و ای جانش گذشتگی و ایثار میکنه و جانش دریغ نمیداره در برابر ملت و مردم و بیچاره و یتیم و کمبغل و خاکسار و مسافر و دیگه پروردگار ما را ترحم کرد با واسطه همین مردی بزرگ ما را از ورطه هلاکت مملکت ما را رهانید